دیگرسانی میان برخی واژگان همانند. سیاه و مشکی. سیاه ماته ولی مشکی درخشان و براقه. آرایش و پیرایش. هر دو به معنی زیباسازی هستند. آرایش با افزودن چیزی مانند کرم یا رژ لب و پیرایش با کم کردن چیزی مانند گرفتن ناخن یا کوتاه کردن مو. آرامش و آسایش. آرامش خرسندی یا رضایت درونیه، ولی آسایش داشتن امکانات و رفاه بیرونی. باریک و نازک. باریک پهنا یا عرض کم رو میگن، ولی نازک ستبرا یا ضخامت کم رو. شنیدن و گوش کردن. شنیدن میتونه ناخواسته و ناآگاهانه باشه، چنانچه در خیابان صدای پرندگان رو میشنویم. ولی گوش کردن آگاهانه و خودخواسته است، چنانکه در کلاس سخنان استاد رو گوش میکنیم. دیدن و نگریستن. دیدن هم میتونه ناخواسته و ناآگاهانه باشه، ولی نگریستن یا نگاه کردن خودخواسته و آگاهانه است. آشامیدن و نوشیدن. نوشیدن برای مایعات گوارا به کار میره، مانند آب، شیر یا چای، ولی آشامیدن برای مایعات ناگوار به کار برده میشه، مانند خون، زهر یا سرکه، چنانچه میگیم خون آشام و زهر آشام. سفسطه و مغلطه. مغلطه نیست و مغالطه است، یعنی استدلال نادرست و غیر منطقی کردن که میتونه اثر ناآگاهی یا نادانی باشه. ولی سفسطه یعنی آگاهانه یا عمدن کسی رو به غلط انداختن برای پیروزی در گفتگو.